خط کشیدم تو پر پرواز رویا. درود به شما همراهان جویای حقیقت و دانایی. برگشتیم با گلچین چند خبر متنوع. خبر اول، ویدیویی از خطر افزایش نجومی نرخ تورم در ایران. در ادامه، افشای زمینخواری چند نماینده انقلابی. ویدیویی از توهمات یک مداح حکومتی. مادر امام رضا علیه السلام یه قول داریم که مال شمال آفریقان، ولی یه قول است که ایشون مال جزیره مارسی فرانسه هستن. خبر جذب 400 نیروی فاسد در وزارت ارشاد اسلامی. تصویر نامه‌ای از رانت‌بازی برای یه انگلزاده. خبر جنجالی افشاگری درباره وجود بقایای فرازمینی‌ها در پنتاگون. و در آخر، مالکشی برای مفسدین حکومت به سبک آخوندا. پیمان مولوی اقتصاددان درباره افزایش نجومی نرخ تورم در ایران هشدار داد و گفت با رشد اقتصادی 3% و رشد نقدینگی 30% غیر ممکنه که نرخ تورم سالانه زیر 40% بیاد. ولی اگه همینطور که پیش میره رشد نقدینگی بیش از 4% در ماه بشه و رشد اقتصادی نزدیک به 1-2% باشه، نرخ تورم 70% در راهه. در همین رابطه محمد ماشینچیان، کارشناس اقتصاد، هم توضیحاتی داده. ابتدا لازم یادآوری کنم که مردم ایران دارن یک سری واقعیت‌هایی رو زندگی میکنن. مثلا همین قیمت روغن که شما بهش اشاره کردید از پارسال تا الان 2.5 برابر شده و هر چقدر که فاصله آمار رسمی با این واقعیتی که مردم دارن زندگی میکنن بیشتر بشه، صرفا بر بی‌اعتمادی مردم افزوده میشه. یعنی اعتبار، اگر فرض کنیم حکومت هنوز اعتباری نزد مردم باقی مانده باشه، اون رو نابود میکنه و از بین میبره. به ویژه بعد از شکست سیاست‌های خبردهمانی در ماه‌های اخیر این بوده که تا حد امکان هیچ آماری منتشر نکنن تا وقتی که این اعداد و ارقام به چالش کشیده میشه مجبور به پاسخگویی نباشن. در این حال خب دولت نه بضاعت فنی و نظری و نه تجربه و جسارت اجرایی اصلاحات مورد نیاز رو نداره. به این بیافزایی فساد سازمان یافته فراگیر رو در تمام سطوح حکومت جمهوری اسلامی و گروه‌های ذی‌نفع و جزایر قدرتی که فشار میارن و مقاومت میکنن در برابر هر گونه اصلاحاتی. موضوع این است که ما مردم ایران، جامعه ایران داره به یک مرحله داره به آستانه وقوع یک فاجعه انسانی نزدیک میشه. کار به جایی میرسه که چون ببینید در طول سالهای اخیر مردم مصرف فرض بفرمایید گوشت قرمز رو کم کردن به جای رسیده که دیگه گوشت قرمز خیلی ها مصرف نمیکنن، به گوشت سفید رو آوردن. بسیاری از مردم دیگه قدرت تأمین گوشت سفید رو هم خیلی ندارم، با خصوص افزایش قیمت مرغ و تخم مرغ در ماه‌های اخیر. کار داره به مرحله ای میرسه که مردم روز به روز با انواع و اقسام کمبودهای تغذیه دارن مواجه میشن. در مورد قیمت مسکن کار به جایی رسیده که برای بسیاری از مردم تأمین اجاره خانه داره غیر ممکن میشه. به عبارتی در آینده نه چندان دوری، در همین سال آتی پیش رو، بخش بزرگی از مردمان ایران که تعدادشون بیش از شاید 28% هست، اینها در یه جنبه‌هایی از زندگی به مرحله غیر ممکن می‌رسن و بعد از اونی که ما روز به روز در یه فاجعه انسانی وقوعش سریع‌تر میشه و هر روز گسترده‌تر میشه. به این تصویر خوب نگاه کنید. سال 96 چند نماینده مجلس تصمیم می‌گیرن برای عزاداری و سینه‌زنی محرم هیئت را بندازن. یه زمین 3000 متری در سعادت آباد پیدا میکنن، چادر میزنن و 2 سال در ایام محرم نذری میدن. سال سوم از شهرداری منطقه 2 برای تأسیس حسینیه شهدای مجلس درخواست جواز میکنن. اما وقتی جوازو میگیرن، به جاش یه برج میسازن.
حالا فهمیدین چرا همین نماینده ها که کل سال برای سرکوب مردم و راه اندازی گشت ارشاد رأی مثبت میدن و هوار میزنن، نزدیک انتخابات که میشه مهربون و روشن فکر میشن تا رأی جمع کنن؟ چون توی جمهوری اسلامی بعد از امامزاده بودن، نماینده شدن یکی از مشاغل پردرآمده. ویدیویی داریم از ادعای عجیب و غریب میثم مطیعی، مداح حکومتی، که در برنامه‌ای در شبکه 3 صدا و سیمای جمهوری اسلامی گفته مادرای بسیاری از امامای شیعه اهل مناطقی خارج از عربستان بودن. مثلا مادر امام زمان ایتالیایی و مادر امام رضا اهل شمال آفریقا یا بندر مارسی بوده. چون شخصیت حضرت لیلا مطرح شد، یه شبی تو حسینی معلا، شب دوم محرم، عزیزانمون از 30 تا ملیت اومده بودن، از ملیت‌های مختلف. شما نگاه اهل بیت هم ببینید که مادران ائمه ما اصلا خیلیشون اهل حجاز نبودن، یعنی اینا مثلا بگید که حتما از خود مدینه بودن، نه، از کشورهای دیگه بودن، از مراکش بودن، از مراکش امروزی، از اندلس بودن، یعنی از اسپانیای امروزی، که حالا اینجا اختلاف اقوال هم وجود داره. مادر امام سجاد علیه السلام ایرانی بودن. ما افتخار میکنیم که حضرت شهربانو مادر امام سجاد ایرانی هستن. تو مادر زاده ای، تو فامیلی، تو فامیلی، پس داماد ما ایرانی هست، گردن ما هست. مادر امام هادی اهل مغربن، یعنی مراکش امروزی. مادر امام کاظم علیه السلام احتمالاً اندلوسیان، یعنی اسپانیای امروزی. مادر امام جواد علیه السلام قبطیان، مال مصرن. مادر امام حسن عسکری، عرض کنم خدمت شما که یعنی همسر امام عسکری، مادر امام زمان، مال ایتالیای امروزیان، یعنی روم. حالا من از آقا رضا سوال دارم، خاطر عشق آقا رضا با امام رضا، فکر کنید مادر امام رضا علیه السلام که امشب شب 8 محرمه کجایی هست؟ شما بفرمایید. جان شما دکتری، ما که نه خبره. عزیزم اما من یه من شاگرد بزرگترام حضرت ام ملوین احتمالاً ترکیه. نه دیگه الله قربونش برم، شوخی میکنم. بله همون، بله، مادر امام رضا علیه السلام یه قول داریم که مال شمال آفریقان، ولی یه قول است که ایشون مال جزیره مارسی فرانسه هستن. یعنی به هر دروغی متوسل میشن تا غرب و بچسبونن به صدر اسلام. کاملا مشخصه که به جای موتوری از دوچرخه جنس گرفته. به گفته محمد مهدی اسماعیلی، وزیر فرهنگ و ارشاد اسلامی، بعضی از هنرمندایی که مرتکب مخالفت با حجاب اجباری شدن، کسایین که کاری به اونا ارجاع نمیشه و فعالیتشون ممنوعه. همینطور بدنه نیروی انسانی این وزارتخونه در آستانه یه تحول جدی قرار گرفته و 400 نیروی جوان حزب اللهی بعد از 2 سال کار جدی تا آخر تابستون وارد این وزارتخونه میشن. البته این حرفای وزیر ارشاد جمهوری اسلامی با واکنش کاربرای فضای مجازی مواجه شد. خصوصا کاربری نوشت تحول وزارت ارشاد با ورود 400 لواطکار جدید. بر اساس نامه منتشر شده ای در شبکه‌های اجتماعی، نگین نیساری، فرزند فریبرز نیساری، مسئول تشریفات وزارت راه و شهرسازی، برای سفر به کانادا از نفوذ پدرش استفاده کرده. اصلاحات نیوز با انتشار این نامه نوشته در شرایطی که مردم برای تهیه نون شب درمونده شدن و فشار اقتصادی هر روز کمرشون خمتر میکنه، دختر مسئول تشریفات وزارت راه و شهرسازی با نفوذ پدرش دنبال رفتن به کانادا است. تو این نامه از مدیرعامل ترکیش ایرلاین درخواست شده که مقدمات سفر دختر مدیر تشریفات وزارت راه و ابتدا به استانبول و بعد به تورنتوی کانادا مهیا کنه. یعنی تا 7 رتبه و 7 پشت دارن از موقعیتشون سوء استفاده میکنن. خبری که این مدت در رسانه‌های غرب خصوصاً آمریکا خیلی جنجالی شده، افشاگری یه افسر سابق اطلاعاتی نیروی هوایی آمریکا در مورد در اختیار داشتن بقایای یوفو و بشقاب پرنده در پنتاگون، یعنی وزارت دفاع ایالات متحده است.
این نیروی سابق اطلاعاتی آمریکا در کنگره آمریکا شهادت داده و به قانونگذارا گفت اونا در رابطه با اطلاعات مربوط به پدیده‌های هوایی ناشناخته مثل اشیای ناشناس پرنده بی‌خبر نگه داشته شدند. دیوید گراش از سال 2019 تا 2021 میلادی در کارگروه ویژه پدیده‌های هوایی ناشناس که در مورد یوفوها تحقیق می‌کرد فعالیت داشت. گراش در پاسخ به این پرسش که آیا دولت آمریکا اطلاعاتی در مورد حیات فرازمینی‌ها داره یا خیر، گفت که آمریکا از دهه 1930 میلادی از فعالیت‌های فرازمینی‌ها آگاه بوده. این افسر و دو خلبان سابق نیروی دریایی که یوفوها رو در زمان ماموریت دیده بودند، به پرسش‌های نماینده‌های کنگره پاسخ دادند. If you believe we have crashed craft, stated earlier, do we have the bodies of the pilots who piloted this craft? As I've stated publicly already in my News Nation interview, biologics came with some of these recoveries. Yeah. Were they, I guess, human or non-human biologics? Non-human, and that was the assessment of people with direct knowledge on the program I talked to that are currently still on the program. یکی از شاهدای عینی گفت که بشقاب پرنده‌ای که بر فراز اقیانوس آرام دیده میتونه یه تهدید جدی برای امنیت ملی آمریکا باشه. بعضی از قانونگذارای آمریکا پنتاگون رو به دلیل ارائه ندادن جزئیات بیشتر در یک جلسه توجیهی محرمانه یا انتشار تصاویری که میتونه برای عموم نمایش داده بشه مورد انتقاد قرار دادن. مقامات پنتاگون در ماه دسامبر سال گذشته گفتند که از زمان شروع تلاش برای بررسی گزارش‌های مربوط به بشقاب پرنده‌ها چند صد گزارش جدید دریافت کردند. خلاصه اگه یه وقت دیدین یوفو یا آدم فضایی اومد دم پنجرتون، تعجب نکنید. فعلا نه تنها وجودشون تایید شده، بلکه بقایای اونا در پنتاگون نگهداری میشه. در ادامه حواشی رسوایی مدیر کل ارشاد جمهوری اسلامی، آیت الله مقتدایی در کمال وقاحت گفته که مفعول یعنی کسی که سقطی با اون لواط کرده اقلیت دینی بوده، پس حکم فاعل اعدام نیست. از قدیم گفتن آخوند برای هر فسادی یه راه فرار پیدا میکنه. اما گویا این ملا خبر نداره که مفعول یه نفر نبوده و نمیتونن اثبات کنن همه ارازشهی که با سقطی رابطه داشتن مسیحی و کلیمی بودن. آخوند یعنی همین. تک تک همینایی که دم از خدا و پیغمبر میزنن فاسدترن. اما مقصر مردمی هن که دنبال علم و هیئت اینا را میفتن و بهشون میدون دادن. به قول هدایت، ما برای خودمون تمدن، ثروت، آزادی و آبادی داشتیم. همه اینا رو از ما گرفتن و به جاش فقر، مرده پرستی، گریه، عزا و پوچی برامون آوردن. امیدوارم اون بخش از مردمی که هنوز درگیر 1400 سال پیشن به خودشون بیان. هشتگ نه به جمهوری اسلامی. همراهان ارزشمند کانال ایران دیلی، ممنون که تا آخر به این ویدیو توجه کردید. لطفاً نظرتون رو برامون بنویسید و با نشر این ویدیوها به انتشار اخبار موثق کمک کنید. تا خبرهای بعد، بدرود.